بنابراین حالا که فهمیدیم علم چیه، حالا میتونیم خرافات هم بفهمیم چیه. پس بایستی که بدانیم همونجوری که عرض کردیم انسان‌ها بر اساس باورهای خودشون زندگی می‌کنن. این باورها برای ما اخلاق و رفتار و فرهنگ می‌سازه. اگر این باورها انسانی بود، اخلاق انسانی و رفتارهای انسانی می‌سازه که منافع انسان‌ها رو در نظر داره، ضمن اینکه فرقه‌ای هم زندگی می‌کنه. بر اساس دین زرتشتی مرداشو خاک می‌کنه، بر اساس دین زرتشتی سد پوش میشه، بر اساس دین زرتشتی از اول زندگی تا آخر زندگی برنامه‌شو تنظیم می‌کنه. ولی تا حدی پیش میره که به جامعهش که در حقیقت میهن از این زمان ایران هست صدمه وارد نکنه. نمیاد به خاطر زرتشتی ها به کشورش خیانت بکنه، جاسوسی بکنه یا خیانت بکنه. به خاطر زرتشتی بودنش و منافع زرتشتیان خدا نکرده یک مالی از یک غیر زرتشتی بخوره، یا به یک غیر زرتشتی توهین بکنه، یا یک زرتشتی رو کمتر به اصطلاح کمتر از خود غیر زرتشتی رو کمتر از خودش بدونه. همچین حرکتی نمیکنه. زرتشتی میداند که مرد و زن و همه انسان ها جزو 9 پایه دین زرتشت ما، اولیش یکی از مهمترینش اینه که ما به برابری انسان ها و به برابری زن و مرد معتقد است. بنابراین همه انسان ها از هر نژادی، هر رنگی، هر در حقیقت ملیتی هستن برای ما قابل احترامه. هر دین و مذهبی دارن برای ما قابل احترامه. به همه عقاید دنیا ما احترام میگذاریم. بنابراین ما نمیاییم به خاطر منافع فرقه خودمون به جامعه ایران و حتی به جامعه جهان هم صدمه بزنیم. در حدی پیش میریم که فرهنگ رو بگسترن. برای ما وقتی میگیم فرهنگ مهمتره، پیروی برای اینه. برای ما مهمه که الگو بشیم برای دیگران که اگر خدای نکرده ناراست نیستن راست بشن، اگر نیکیجو و نیکی افزا نیستن نیکی افزا بشن. غیر از این نیک و بد رو خود درست تشخیص بدن و ضمن اینکه نام نیکی از خودمون باقی میگذاریم اونها به راه نیک و درست کشیده بشن، خدمتگزار جامعه باشن، افراد سالم و درست و پاکی باشن و خلاصه یک الگوی خوبی برای اونها باشه. خب این مسئله بایستی که دید دارید با چه کسی صحبت میکنید. بنابراین بایستی ببینیم که آیا اگر از دید علم مطلق ببینیم، یعنی علمی که فقط به عنوان همه چیز رو به عنوان فیزیکی نگاه میکند ببینیم، باید بگوییم که خب خیلی از این مسائل ها خرافات است. متاسفانه این ارزش ها در جامعه ما هم داره یواش یواش ضد ارزش میشود. می‌بینید که ما در جامعه یک چیزایی داریم که ارزشه، یک چیزایی داریم کم ارزشه، یا داریم بی ارزشه، یک چیزایی ضد ارزشه. خب وقتی به صورت علم خالص شما بخواید نگاه کنید، خب این میشود که ما یه بار به دنیا میاییم، یه بار از دنیا میریم. بنابراین اگر 100 تا گلیم هم کردم زیر گلیم خودم بیاد بالا کافی هست. گلیم خودم اومد بالا، به من چه؟ دنیا به من چه؟ به من چه که دنیا خرابه؟ به من چه که مردم خوبن یا بدن، یا به من چه که به اصطلاح میگن دیگه که برای من نجوشد اصلا میخوام نجوشم مثلا. خب این تفکرات رشد میکنه دیگه. میگن آقا داری خدمت به خلق میکنی، خرافات. شما مگه چند بهت میگن که اینقدر داری کار میکنی؟ آقا اخلاق به من میگه، وجدان به من میگه من کار رو قبول کردم، باید روزی 8 ساعت کار کنم. گفتن 8 ساعت کار، نگفتن 8 ساعت بیکاری. خب آمار میگیرن میبینی میشه در روز بعضی از کشورها 20 دقیقه کار میکنن، در روز بعضی از کشورها 6 ساعت کار میکنن، 7 ساعت کار میکنن. خب اون کشور پیش میره، این نمیره دیگه. سر چیه؟ سر همین هستش که اون تشخیص میده من وقتی یه کاری رو قبول کردم خیشکاری دارم، 8 ساعت کار کنم، من 8 ساعت کار کنم. خب بالاخره یه کمی هم بالاخره گاهی بالاخره نمیشه اون 8 ساعت هم واقعا دیگه ماشین نیست، 2 ساعت هم این وسط بالاخره یه تفریحی، بالاخره یه چایی چیزی بالاخره درست قبوله. ولی دیگه نشه 8 ساعت کار بشه 20 دقیقه کار. این خیانته.
ولی همین مسئله تو خیلی از فرهنگ ها شده که وقتی به هم میرسن جون کی گفته شما باید کن؟ مگه چند بد میگن؟ مگه چی میشه؟ مگه فلانه؟ تو چی کاری که اینقدر به خودت زحمت میدی؟ مگه چه گلی بر سر شما میرسه؟ خب اینا همش میشه خرافات. پدرتو نگه میداری؟ بابا خانه پیران هست واسه چی نگه میداری؟ فلان میکنیم چیه؟ آقا جان اینا خرافات نیست عزیز من. از دیدگاه انسانی وقتی به قضیه نگاه کنیم، اگر انسان کارهای نیک نکند، کار پسندیده نکند، خدمت به خلق نکند، وظیفه و تکلیف برایش مشخص شده هست دقیقا انجام ندهد، بار ندهد و به هر حال همه نیکی هایی که ما میگیم حالا بحثش خیلی مفصل همتون متقاضی نکند که اصلا انسان نیست، یا شده یه آدم آهنی که فقط همه چیز را از دید مادی میبیند و این اگه پول توشه من انجام میدم، این اگه نفع توشه من انجام میدم، یا میپرسی فلان کار فلان من چه نفعی داره؟ چه نفعی داره؟ میگه هم برای همین هم ما در دین ما میگیم که همه چیز باید گیتی و مینوی فکر کنی. چنان زندگی کن که گیتیت باشد به کامه تن، مینویت هم باشد به کامه روان. در همین دنیا، در اون دنیا فرق نمیکنه، در همه جا جوری زندگی کن که گیتیت باشد، ولی لطمه به مینویتت نزنه، به شخصیتت نزنه، به منیتت نزنه و بتوانی یک انسان به عنوان یک انسان والا، راستیجو، درست کردار و کاملا پارسا و پهلوان، این است که ما میگیم در همه بعدهای زندگی در فرهنگ ایرانی پهلوان میسازد. فرق میکنه با قهرمان. قهرمان میگوید من باید برنده بشم، هر جوری باشه برنده بشم، با کلک، با حقه‌بازی، دوپینگ، موپینگ، هر جوری شده من باید برنده بشم، چون قهرمانانه فکر میکنه. ولی پهلوان میگه نه، من نمیتوانم، میخواهم برنده بشم و کوششم هم میکنم، باید هم برنده بشم، ولی جوانمردانه باید برنده بشم. فرهنگ جوانمردانه یاد میگه. از اول که وارد زورخونه میشه کف زورخونه رو میبوسه، به رشته طبقات و پیشکسوتش احترام میذاره، میگه اینا خرافات نیست. متاسفانه این خرافات پس باید تعریف بشه. خرافات از نظر علمی به اون دسته از باورهایی میگوییم، باورها و اعتقاداتی میگوییم که کاملا علم رو رد کرده ولی یک مسئله هست، دو دسته میشه برد. یک دستش درست علم رد کرده ولی باورهاش برای دوام و بقای جامعه لازمه، بهش میگیم خرافات لازم. یک بخشش میگوییم به اصطلاح خرافات‌های کاذب که در ظاهر ممکنه خرافاتی باشه ولی در باطن خرافات نیست. حالا چند تا این مثال میزنم. پس خرافات لازم تقریبا گفتیم. خب مثلا من خودم اعتقاد دارم که خب بود مثلا چند وقت پیش رفتیم مثلا تلفن خریدم، این 50,000 تومان، حالا این خوب یادمه میگم 50,000 تومان قرار شد که بالاخره ما با هم صلح کردیم که برم خودم تلفن کنم اون 50,000 تومان رو بدم، حالا بیشتر شد خودم بدم، اگه کمتر شد دیگه مالا من این پول قاطی پولم نکردم و روزی که رفتم تلفن خونه البته 52 تومان شد، 2 تومان دادم تموم شد رفت، ولی اینو قاطی پولم نکردم. حالا ممکنه یه قدم همین خود من از عقلم بسا عقل صرفم، این دقیقاً اون عقل تنهام بدون وجدانم به من داوری میکرد که بابا این چی حرفه، پول تو بیجیه دیگه بکن قاطی پوله، بعد اونجا 5 تومان بده. عقل سلیم واقعا نمیپسنده این حرفو، ولی من فکر میکنم این باید باشه. بالاخره یک انسان باید پول حلال و حرام رو بشناسه. درسته علمی مطلق نیست ولی باید بدانیم بخشی از پولها حلال ماست، بخشی پولها حرام ماست. اگر دیدیم که این از راه ناشایست، راه غیر از کار ما، غیر از کوشش خودمون به دست آوردیم، پول مفت به اصطلاح هستش، این پول حق ما نیست. حالا یا میتونیم باید به صاحبش برگردونیم یا نه باید یک طریقی بالاخره خیر کنیم که اینجوری جزء پول ما نیاد. خرافات خیلی مفهوم عمیقی است که متاسفانه این جوانهای ما به خصوص در اصل کم تجربگی و متاسفانه بخشی از مسنهای ما هم به خاطر اینکه یک مقدار خب دنیا پیشرفت کرده، مسائل مادی زیاد شده، اینها
و خب خواستها و نیازها که فرمودید نیازها بسیارش تبدیل شده به خواست و حتی خیلی از کارهای تجملاتی که قبل این بوده الان شده حالت نیاز پیدا کرده. اینه که چون خواسته زیاد شده دیگه همه بیقرار شدن که همه چی باید داشته باشن، اینه که نمیتونن بهش دسترسی کنن. این خلافکاری ها متاسفانه زیاد شده و بسیاری به نظر من ارزش های دینی و فرهنگی ما شده ضد ارزش و غیر ارزش. چرا؟ برای که خرافات شناخته شده، برای که به هر کسی میخواد این کارا رو انجام بده میگه بیکاری، به تو چه، نمیدونم به من چه، به فلان، اصلا تو چی کاری که مثلا بابا جان همه کاری تو جامعه همه کاری، همه بایستی به هر یک گوشه ای از این گلیم رو بگیریم بالا. اگه نه گلیم جامعه نمیاد بالا. حیف فکر گلیم خودت باشه فقط گلیم جامعه رو چیز بکنه، این گلیم همه جامعه نمیاد بالا. وقتی نیامد بالا، این وقتی خوشبختی از این جمله زرتشت باید همیشه گوشون باشه. اشو زرتشت برامون خوشبختی تنها، علمم ثابت کرده، تنها برای کسی است که داره برای دیگران خوشبختی فراهم میکنه. این فرد حتی اگر خوشبختم نباشه، از ما که نگاه میکنیم که میدونید از علمی بشکن خوشبختی داشته ها تقسیم بر خواسته ها، هرچی خواسته بره بالا داشته ها خب باید بیشتر بشه تا این فرمول به اصطلاح جواب بده. ولی اون در دلش خوشبخته، داد و دهش میکنه، خیلی چیزی نداره ولی میبخشه، چون لذت میبره، چون لذت میبره، چون آدم سالمیه، آدم با وجدانی، آدم با اخلاقی، لذت میبره که درسته نداشت ولی این نونی که داشت داد به اون نصفش هم بخوره، نصفش هم خودش با نصف نون هم میشه خوابید، لازم نیست حتما 10 تا نون بخوره. این احساسو اینا ارزشه. پس بنابراین این خرافات خیلی مهمه و به نظر من همه کسانی که شما و همه کسانی که میشنون باید خیلی روش کار کنن و ببینن خداوکیلی خرافات چی. خب بسیاری چیزها توی جامعه مد میشه که ما باید ببینیم کدومش خرافاته، کدومش واقعی. البته نسبی هم باید بسنجیم. قبول داریم جامعه وقتی پیش رفت یک سری تاثیرات هم باید اجرا شه. مثلا شما میبینید که خب برای همین الان در دنیای ما میبینید که به خاطر اینکه بسیاری از این ارزش‌ها رو خرافاتی تلقی شده، متاسفانه ضد ارزش شده. جامعه طوری شده که مصرف زدگی بسیار زیاد شد و این باعث شده که خب همه چون پی تولیدن که مصرف زیاد بشه و اینها و تبلیغات هست و فلان و بهمان، یارو موبایل تو جیبشه، خوب هم هست، به پیر به پیغمبر غیر از تلفن هم کار دیگه نمیکنه، حد اکثر یه ماشین حساب، ولی میره موبایل پیشرفته میخره که نمیدونم 100 تا 200 تا کار بکنه. که چی؟ آیا واقعا نیاز داری؟ اگه نیاز داری برو بگیر. نه، داشته باشم وقتی در میارم تو جیبم همه بیرم من موبایل فلان دارم. ماشین 3500 سیسی 4000 سیسی بره. همه چیز همینطوره. وقتی هم چشم شد خب شما میبینید نمیشه کمتر از دیگران باشید. شما مجبور میشی بری بگیرید. خب اینا خرافاته یا احترام به پدر و مادر گذاشتن، احترام به بزرگتر گذاشتن، خردمندانه زندگی کردن، مرتب فکر کردن، مرتب تحصیلات کردن، اون خرافاتی که میبینید که خیلی از جوانهای ما و مسنهای ما بغل هم میشینن حرفای چرت و پرت میزنن. میگم آدم وقتی بیکاره باید همشون حرفای چرت همشون هر کسی ازشی، یا میان با هم دیگه میشینن بدگویی اون، غیبگویی اون فلان و من اوقات در حقیقت عوضی که زمان رو تبدیل به فرصت کنن، فرصت سوزی میکنن، عوض فرصت سازی فرصت سوزی میکنن. کم هستن، شما کم میبینید تو جامعه ها. بنابراین ما بایستی که این خرافات خوب تشخیص بدیم.